با سلام خدمت بینندگان عزیز، با یک ویدیوی جدید دیگه در خدمت شما دوستان هستیم. امیدوارم که حالتون خوب باشه و هیچ مشکلی نداشته باشید. من مهناز خانم و تیاناز کوچولو رو به مرکز درمانی روستا آوردم تا آزمایشاتی که قرار بود از تیاناز گرفته بشه رو انجام بدیم و مهناز خانم تیاناز رو بردن تا آزمایشاتشون رو انجام بدن و من هم داخل ماشین منتظرشونم تا بیان و بعد هم به شهر بریم تا تیاناز رو به اونجا ببریم و به پزشک متخصص اطفال مراجعه کنیم و نتیجه آزمایشات رو اونجا بررسی کنیم. به خاطر اینکه ما صبح زود به اینجا اومدیم، بچه ها خواب بودن و الناز و امیر داخل خونه موندن و مادرم هم پیش اونا موند. این قطره صدا قطره ویتامین دی سی یا دوی دستی خود وی مخینه‌اش رو آها چفا خوش خیلی گچی بهش اطفال حتما بارش ما گچی دستری بیاوتی نه مشکل 12 و بوکسات هم بیون 11 ما تب بگو یا پرایز بگو. خب دوستان، من از خانم همین الان از مرکز درمانی بیرون اومد و باید به شهر بریم. گرم میشه؟ بری خیلی خب دوستان، باید به این مرکز آموزش درمانی هم یک سری بزنه و فقط باید مهناز خانم تحت نظر باشن و تیاناز خانم رو به من سپردن. همینجور که میبینید خوابیده و باید منتظر بمونم تا مهناز خانم بیاد و زودتر به شهر بریم. بابایی تیاناز بابایی تیرم شناسان میخواب جمسیر آره نه تیاناز با آبور شناسان نمیم زینم نه درست میشه سب چه برو نتیش برو. بهداشت. خب دوستان، ما به شهر رسیدیم و قبل از اینکه به مطب دکتر بریم باید به اداره ثبت احوال برم و ببینم که شناسنامه صادر شده یا نه. خب دوستان، من به اداره ثبت احوال رسیدم و باید برم و ببینم چه شناسنامه صادر شده یا نه.
خب دوستان گفتن که تعداد ثبت شناسنامه ها خیلی زیاده و انشاءالله فردا صبح شناسنامه آماده میشه و گفتن هنوز آماده نشد. صبح آماده بود. ساعت 12 بگذاشت. نسیدیش؟ قطعا نصبریش؟ نه بابایی چی خیلی؟ بابایی مدرسه عادي bilen de bu قراراتش sunmuş. Yani tabii. خب دوستان عزیز من و مهناز خانم داخل شهر کارهام رو انجام بدیم و الان داریم به سمت روستا برمیگردیم و الان داخل مسیر برگشت به روستا هستیم. میره دانش طاهرش ترمز خب دوستان عزیز ما به خونه رسیدیم و مادرم زحمت کشیدن برای ما نهار درست کردن و همینجور که میبینید مهناز خانم همراه بچه ها دارن نهار میخورن. امیر چه خبر؟ ها؟ چه خبر؟ اگه گوزه چه راسته کیانازه؟ بلیش چی کنه؟ بلیش خوی؟ داره خب بشی باشه داره خب بشی باشه ماشی نبرنی خون داره سلام پولو پاپیا ویشام پاپیا بابی برو تو ددت بشیو امیر بیا تنه بسکویت بسوات بخریم بیا بگن بسکویت می حسابات امیر بخریم نبرن دماغ دوستان همین چند لحظه پیش برق روستا کاملا قطع شد و حدوداً 2 یا 3 ساعت دیگه وصل میشه. امیر بیا بیرو تده در بشی بده تا ناز بشید. دست منه اونی این دختر هم یکی از دوستان الناز خانم هستش و بیشتر اوقات به اینجا میاد و با هم بازی میکنن. بس من نور تنه بشینی ویس نپا امیر برای تیاناز بشی بری امیر برای تیاناز بشی ملتی لیگ جونه برش هلی سارة فضای داخل اتاق کاملا تاریک بود و به همین خاطر ما تصمیم گرفتیم که به بیرون بریم و اینجا بنشینیم. نقار های نقار بس منه بوی تیاناز ما اونی دست بشونی اونی لازم لازم بغرق داره
من جواب آزمایشات تیاناز کوچولو رو به دکتر نشون دادم و خدا رو شکر گفتن که همه چیزش سالمه و چند ماه دیگه باید دوباره یک سری آزمایشات دیگه تکرار کنیم و باید تا چند ماه زیر نظر دکتر اطفال باشه. سلام. چه خبر؟ حددت؟ دور تجربه بغلش نکنی سه دوستان، همین چند لحظه پیش برق روستا وصل شد و من دوباره ضبط ویدیو رو شروع کردم. مادرم در حال درست کردن شام هستش و مهناز خانم هم دارن به تیاناز رسیدگی میکنن و داشتن بهشون شیر میدادن. حمید کوچولو هم خوابیده.
Çatay çıkın. من هون درست كده انت ما Belirtizem çeşit kavram. خانم بزاد درست كده Rast kın. Tamam Nescafe rast kın zemenas. أولا مشتري إنسان لا كل Tamam. Ma yaşaması için ne diyorum? اصلا دول زي بريس زي بريس تشيز على تشيز تشكيل ده تشيز تشيز انا خان خير Ne oluyor? خان خير لا لا انت قول لي بقى بقى ولد بخليه إني بمين يقول راسي Интересно, азиатики на Симоне. Don't sit na kuda, jedan kuş biliyor. Ben niye kalın sit? Ben niye çok kalın? Bana ben bir sit yalnız. Yok abi خیلی پاتیانات تو. دوستان من یک نسکافه برای مهناز خانم درست کردم. بیا میرش سلام نرسی اینه داغی بیازری ما امر دیوانت نرتاقونیز چون مهناز عمل سزارین انجام دادن از ناحیه نخا بی‌حسی رو انجام دادن و دکتر گفت برای نه اینکه سردی بود آنی براستی سردرد اینه بعد از عملشون کمتر بشه باید قهوه و نسکافه بخورن، چون به خاطر آمپولی که در نخاشون تزریق میکنن فشار زیادی به مغزشون وارد میشه و سردردهای خیلی شدیدی دارن. به همین خاطر باید نسکافه و قهوه و نوشیدنی های کافئین دار استفاده کنن تا سردردشون زودتر خوب بشه. بعدا هم باید اونو به درمونگاه ببرم تا داروهایی که دکتر براشون تجویز کرده رو تزریق کنن و داروها اینجا هستن. همین الان هم داشتیم نگاهشون میکردیم و بعد از شام باید بریم و داروها رو تزریق کنیم. بنا بیازیر یکتی ناس بیازیر بلا دین داراسی کنمس چک کنیم و پلیس را گوشه چی ایستش داره. خب دوستان عزیز، ممنون تا آخر ویدیو همراه ما بودید. امیدوارم که از ویدیو لذت برده باشید. لطفاً با لایک و کامنت از خانواده ما حمایت کنید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.